ابوربیع شامی میگه از امام صادق علیه السلام شنیدم که فرمود قائم آل ما هنگامی که به پاخیزت خداوند چشم و گوش شیعیان را چنان بینا و شنوا سازد که نیازی به پیغام و پیک نباشد. اون زمان فکر کنید داخل می‌خواستن برن یه مطلبی برسونن به فرد دیگه، باید نامه نوشته می‌شد، یه اسب سوار یک نفر، یه فردی باید نامه رو می‌برد، باید دست می‌رسون. اون زمان دارین حرفا زده میشه، از راه دور با پیروانش سخن می‌گوید، او را می‌بینند و سخن او را می‌شنوند. اصول کافی جلد صفحه 240. مردم چرا درک از این مسئله چطور یه گوشه دیگه نشسته حرف می‌زنه و ما می‌بینیمش و می‌شنویم صداش می‌شه؟ امروز ما کاملا نسبت به این مسئله درک شد. یک کلیپ، یه اتفاق میفته در یک نقطه از دنیا، همه با خبر میشن. امروز ما کاملا نسبت به این مسئله درک شد. خب این به واسطه چیه شکل گرفته؟ واسه همین تکنولوژی. حالا آیا حتما همینه؟ من نمیگم حتما همینه، اما میتونه این باشه. اما 100 سال پیش، 200 سال پیش، 300 سال پیش شما این حرفو میزدید، اگه طرف دیندار بود که گفتین حتما معجزه است، اگه دیندار هم نبودیم گفت شما دیوانید این حرفا رو میزنید. روایت دیگری هست میفرماد ان المؤمن فی زمان القائم و هو بالمشرق. مؤمن در زمان امام زمان جلال الله در مشرق دیر و اخاه و برادرش رو میبینه و هو بالمغرب، در حالی که برادرش در مغرب زمینه. این در ایرانه، در شرق، و او برادرش در برادر دینش در امریکاست، در کاناداست. و همینطور بالمغرب طرف در چه میدونم غرب کره زمین و میبینه برادرش رو در حالی که در مشرقه. این چطور ممکن بود؟ اما اینا ممکنه، اینا از این حرفای عجیب غریبه، اینا که نشدنیه. بدونید خیلی از روایت هست که تازه 5 سال 10 سال بعد از اون مسائل رو خواهیم فهمید.